سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. میخواستم ازتون تشکر کنم بابت تماشای ویدیوهای قبلیمون و اینکه ازتون میخوام که همین ابتدای کار طبق معمول کانال ما رو سابسکرایب کنید و اون زنگوله کنارش رو بزنید که هر وقت براتون ویدیو آپلود میکنیم نوتیفیکیشنش براتون بیاد. و من آیدی اینستاگرام هم این بالا میذارم، اگر دوست داشتید فالو کنید خوشحال میشم. موضوع امروزی که براتون در نظر گرفتم بیشتر مربوط به خانوما میشه. میخوام یه سری ویژگی ها رو بگم که باعث میشه اگر این ویژگی ها رو رعایت کنید خانم جذابتری بشید، دختر جذابتری بشید. نه برای اینکه جنس مخالف رو جذب کنید، تأثیر خیلی زیادی داره تو جذب جنس مخالف، اما بیشتر برای خودتون خوبه، بیشتر به خودتون کمک میکنه. و وقتی شما جذابتر بشی از لحاظ شخصیتی و ظاهری، باعث میشه که آدم‌های بهتری هم دورت قرار بگیرن، حالا چه دوستان اجتماعی هم جنست و چه جنس مخالف. با من همراه باشین، ویژگی‌ها رو ببین، مطمئنم که خوشت میاد. شماره یک که میخوام در موردش صحبت کنم زیبایی ظاهری هست. ببینید، ما بخوایم قبول کنیم یا نکنیم دیگه دور زمانه هستیم که زیبایی ظاهری مهم هست دیگه. همه دارن به خودشون میرسن و این چیز خیلی خوبیه، اصلا چیز بدی نیست. حالا شاید قدیما میگفتن نه مهم زیبایی درونه و 100% هم اینطور هست، اما به هر حال کسی نیست که زیبایی ظاهری رو دوست نداشته باشه. و اما تعریف ما از زیبایی چیه؟ یعنی که شما لباس‌های خوبی بپوشید، به ظاهر خودتون برسید. مثلا موهاتون رو مرتب کنید، جایی میرید جوری جایی برید که فکر کنید که دارید میرید یه مراسم خیلی مهم. این چیز خیلی خوبیه که به خودتون برسید. البته ما محیط داریم، تا محیط مثلا محیط ورزشی خب لباسای خاص خودشو داره، محیط مهمونی لباسای خاص خودشو داره، محیط کار لباسای خاص خودشو داره. اما در هر صورت سعی کنیم که به ظاهر خودمون برسیم، به تناسب اندام خودمون برسیم. همه اینا باعث میشه که ما جذابتر بشیم و وقتی جذابتر بشیم توی ارتباطاتمون هم خیلی خیلی بهتر عمل میکنیم. چرا؟ چون همونطور که گفتم تو دور زمانه‌ای هستیم که جذابیت ظاهری اهمیت ویژه‌ای داره. شماره 2 اعتماد به نفس هست که من دیگه انقدر تو فیلم هم در موردش صحبت کردم که دیگه فکر کنم یه 20 باری در موردش صحبت کردم. و چرا انقدر من روش تاکید دارم و چرا انقدر من میگم اعتماد به نفس و عزت نفس چیز مهمی هست؟ دلیلش اینه، زمانی که شما اعتماد به نفس بالایی داشته باشی باعث میشه که خودتو بالا ببینی و آدم‌های مناسب‌تری رو برای خودت انتخاب کنی و این تویی که انتخاب می‌کنی، نه اینکه وایسی تا انتخابت کنن. این خیلی فرق داره. وقتی ما قدرت انتخاب داشته باشیم، حق انتخاب داشته باشیم، خب مسلمه چیزایی که دوست داریم رو انتخاب می‌کنیم، آدم‌هایی که دوست داریم رو انتخاب می‌کنیم تو زندگیمون، حالا چه برای هدف‌هامون و چه برای ارتباطاتمون. و وقتی شما این کارو بکنی، مطمئن باش روی اعتماد به نفست که کار کنی، مطمئن باش ارتباطاتت خیلی قوی‌تر میشه. حالا اعتماد به نفس چطوری بالاتر میره؟ خب اعتماد به نفس من در موردش یه ویدیو ساختم که به کنار، حتما برید اون ویدیو رو ببینید. اعتماد به نفس زمانی بالا میره که ما با بقیه کاری نداشته باشیم، خودمون رو با بقیه مقایسه نکنیم و فقط روی خودمون کار کنیم. وقتی ما این کارو بکنیم ناخودآگاه به خودمون حس بهتری پیدا میکنیم و ناخودآگاه اعتماد به نفسمون هم بالاتر میره که همین باعث میشه جذابتر بشیم. شماره 3 استقلال هست که برای خانم ها جدیداً خیلی مهم شده و چیز خوبی هم هست. ببینید، زمانی که شما استقلال مالی داشته باشی، زمانی که استقلال فکری داشته باشی، خیلی اتفاقای بهتری برات میفته. میخوام در حد توان خودت سعی کنی از لحاظ مالی یکم خودتو مستقل کنی. وقتی این کارو بکنی چی باعث میشه؟ باعث میشه که تو از لحاظ فکری هم مستقل بشی، چون تو کسی هستی که برای خودت درآمد داری، برای خودت یه پولی حالا در میاری و همین باعث میشه که خودت برای خودت تصمیم بگیری. من نمیخوام بهتون فشار روانی و روحی وارد کنم که حتما باید الان برید دنبال مثلا این کارا که بتونید یه پولی به دست بیارید و بتونید اون استقلاله رو به دست بیارید. نه، اما من میگم در حد توان خودتون سعی کنید از الان، از همین لحظه مستقل بشید. وقتی شما مستقل بشین، مطمئن باشین نه تنها توی ارتباطات اجتماعیتون بلکه جنس مخالفتون وقتی با مردها صحبت میکنید خیلی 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 تأثیر میذاره. چرا من انقدر تاکید میکنم؟ چون ما مردها وقتی ببینیم طرف مقابلمون هم یه آدمی هست که مستقل هست و برای خودش تصمیماتی میگیره و برای خودش یه جورای قدرتی داره، ما سعی میکنیم حریم خودمون رو چیکار کنیم؟ حفظ کنیم، اون حد خودمون رو بدونیم و نحوه ارتباطمون هم کاملا تغییر میکنه. دیگه به خودمون اجازه نمیدیم که هر رفتاری رو داشته باشیم. به خاطر همین یکی از رموز جذابیت مستقل بودن.
شماره 4 یک جورایی ربط داره به شماره قبلی. ببینید هدف داشته باشید تو زندگی. ما همش فکر میکنیم که هدف داشتن فقط برای مرداست. مردا باید مثلا هدف داشته باشن، اون به قول خودمون اون دیدی که به آینده دارن رو داشته باشن. اما برای خانم ها هم خیلی چیز خوبیه اینکه شما چیزی که دوست داری، اون کاری که توش دوست داری، حالا هر کاری که هست، هر کاری مهم نیست، توش فعالیت داشته باشی و براش تلاش کنی، خیلی خیلی جذاب‌ترت میکنه. و یک چیز جالب دیگه بگم، این خیلی مهمه. وقتی شما تو اون کاری که هستی داری تلاش میکنی و روز به روز پیشرفت کنی، باعث میشه هم اعتماد به نفست بالاتر بره و هم باعث میشه دید بقیه بهت خیلی تغییر کنه. یعنی کسایی ممکنه باشن که اول کارت، اول راهت یه ذره به قول خودمون اذیتت کنن یا حتی مسخره کنن وقتی یه هدفی رو میخوای دنبال کنی، اما وقتی پیشرفت کنی همون آدم ها هم چیکار میکنن؟ بهت احترام میذارن و دیدشون کامل نسبت به تو عوض میشه. به خاطر همین یکی دیگه از مهمترین رمزهای جذابیت اینه که شما هدف داشته باشی و برای هدف تلاش کنی. شماره 5 میخوام در موردش خیلی دقت کنید. یه ذره به رفتار اجتماعی ربط داره. ببینید سعی کنید مهربون باشید و لبخند رو لبتون داشته باشید. چرا من این حرفو میزنم؟ شاید الان خیلی بگن نه ما الان یه ذره اگر به کسی بخندیم نمیدونم میخواد 1001 کار با ما بکنه و 1001 فکر میکنه و نه. من منظورم از لبخند زدن چیه؟ لبخند زدن اون وقار و قدرت شما رو نشون میده. زمانی که شما لبخند بزنی به اتفاقای دور و برت، به آدم‌های دور و برت، چه اتفاقی میافته؟ باعث میشه که اون شخص مقابل بدون شما شخصی هستی که قدرتمند هستی و آروم هستی و ترسی از برخورد و ارتباط اجتماعی نداری. من میبینم که خیلی از خانم ها زمانی که با آقایون ارتباط دارن سعی میکنن اخم کنن یا به قول خودمون سعی میکنن اون گاردی که دارن رو محکم بگیرن. اما این گارد چه اتفاقی باعث میشه وقتی شما این گارد رو میگیرید؟ گاردی که شما میگیرید باعث میشه مردهای بد بیشتر بیان سمت شما. میدونید چرا؟ چون مردهای بد بلدن این گارد شما رو چیکار کنن؟ خراب کنن و بزنن زمین. چون انقدر تجربه داشتن این کار براشون راحته. اما وقتی شما لبخند داشته باشی، آدمی باشی که مهربون باشی، کلی مرد خوب هست که شاید حالا یا خجالت بکشه یا زیاد به قول خودمون روش نشه بیاد صحبت کنه، بلد نیست اون رفتار اجتماعی، چون درگیر مثلا هدفش بوده، کارش بوده، حالا به هر دلیلی این ارتباط با خانم ها رو یاد نگرفته. اما این لبخند و مهربونی شما باعث میشه که اون مرد خوب بیاد سمت شما. و اما شما وقتی گارد بگیری، مرد خوب مطمئن باشید اونجا دیگه تلاشی نمیکنه چون میترسه یا به هر دلیلی. اما اگر این گارد رو داشته باشی، اون مرد بده هر جور شده سعی میکنه اون گارد شما رو از بین ببره و هر جور شده سعی میکنه شما رو به دست بیاره با هر حیله و نیرنگی که حالا فکرشو بکنید. واسه همین وقتی شما گارد نداشته باشی دیگه حق انتخاب بین مرد خوب و بد یکی میشه. اون مرد خوبه هم میتونه برای شما تلاش کنه. شماره 6 اگر میخواید آدم جذابتری بشید، ارتباطات اجتماعیتون رو و دوستاتون رو بیشتر کنید. من در مورد دوستای صمیمیتون صحبت نمی‌کنم. خب دوست صمیمی شاید تو کل زندگی آدم به 3-4 نفر نرسن، اما این ارتباطات قوی باعث میشه که شما خود به خود آدم جذابتری به نظر بیاد. چون آدمی به نظر میای که راحته و بلد اون ارتباطه و آدم‌هایی هم که به شما نگاه میکنن که میبینن بابا تو با همه یه ارتباط مثبت و خوبی داری، مثلا با همه یه دوستی داری، وقتی این دید و نسبت به تو داشته باشن باعث میشه که قشنگ اون حس جذابیت تو رو درک کنن. شماره 7 سعی کنید اون انرژی زنونتون رو داشته باشید. اون فمینین انرژی که خارجی ها میگن چیز خیلی خوبیه. ببینید ما متاسفانه جوری شده که تو جامعه خودمون سعی کردیم اون انرژی مردانه رو فقط به خانم‌ها منتقل کنیم، میگیم مثل مردا باش، مثلا اینطوری رفتار کن، محکم رفتار کن. خب ما نمیگیم محکم رفتار کردن برای خانم یعنی چی. به عنوان مثال من جدیداً میبینم خیلی خانم‌ها مثلا میرن سر قرار، احتمالاً خودتون هم دیدید، مثلا مرده اگر صندلی رو براش میذاره یا در رو براش باز میکنه ممکنه ناراحت بشن، فکر میکنن ضعیف هستن، در صورتی که اینطور نیست. خانم‌ها اون ظرافت رو دارن، اون انرژی زنانه رو دارن و این نشونه ضعف نیست. چون این بحث مفصلی هست، من در مورد این فمینین انرژی و این انرژی زنانه حتما براتون یه فیلم میگیرم. یه چیزای خیلی مهم و ریزی هست که بهتون میگم که خیلی بهتون کمک میکنه.
در آخرم می‌خواستم ازتون تشکر کنم بابت تماشای ویدیو و اینکه با هم دوباره آیدی اینستاگرام این بالا میذارم، اگر دوست داشتید فالو کنید و طبق معمول زنگوله رو همین الان بزنید که هر وقت براتون ویدیو آپلود می‌کنیم نوتیفیکیشنش براتون بیاد. در آخرم لایک و کامنت یادتون نره. موردی هم هست حتما برام بنویسید اگر می‌خواید اضافه کنید به این ویدیو و اینکه مواظب خودتون باشین. دوستتون دارم. خدا نگهدار.